آیا شر همیشه باید زشت باشه؟ تصور کنید توی یه نگارگری شخصیتی رو میبینید با بدنی متناسب، چهره زیبا و حتی هیئتی باشکوه. اما این شخصیت از نظر روایت شروره. حالا در مقابل موجودی رو تصور کنید که بدنش ترکیبی از انسان و حیوانه، چهره هراس‌آور داره و قواعد معمول بدن رو به هم میزنه. آیا فقط به خاطر ظاهرش باید بگیم این موجود شروره؟ این سوال ما رو میرسونه به یکی از مهمترین مسائل زیبایی شناسی شر، رابطه بین شر اخلاقی و زشتی بصری. سلام، به آرت نویس خوش اومدید. توی این قسمت میخوام از جایی شروع کنم که شر دیگه فقط یک مسئله فلسفی و الهیاتی نیست. وقتی شر وارد هنر میشه باید دیده بشه. نگارگر برای نشون دادن اون ناچار از خط، رنگ، فرم و ترکیب بندی استفاده کنه. یعنی یک مفهوم انتزاعی باید تبدیل بشه به یک تصویر و دقیقاً اینجاست که یک مسئله مهم شکل میگیره. شر چطور تبدیل به تصویر میشه؟ توی این مسیر مفهوم زشتی اهمیت پیدا میکنه، اما زشتی و شر یکی نیستن. این دوتا ممکنه توی یه تصویر با هم همپوشانی داشته باشن ولی الزاماً یکی نیستن. اومبرتو اکو توی کتابش تاریخ زشتی رو توی 3 سطح بررسی میکنه. سطح اول هستی شناختی و اخلاقیه، یعنی رابطه زشتی با گناه و اهریمن. سطح دوم ادراکی و سوریه، یعنی اینکه چطور زشتی توی یه پیکر هیبریدی با عدم تقارن یا فروپاشی فرم ظاهر میشه. و سطح سوم فرهنگی و اجتماعی، جایی که زشتی میتونه تبدیل بشه به ابزاری برای نشونه گذاری، داغ ننگ و طرد دیگری. پس وقتی با تصویر یه دیو روبرو میشی، مسئله فقط این نیست که چرا این موجود زشته. سوال مهمتر اینه که چرا این فرهنگ این شکل رو زشت یا شرور میدونه. مثلا اگر بدن یه دیو ترکیبی از انسان و حیوان باشه، آیا این ترکیب ذاتاً زشته؟ یا باید معنای اون رو توی متن، فرهنگ و موقعیت تاریخیش جستجو کنیم؟ از این منظر زشتی دیگه صرفاً نبود زیبایی نیست. خود زشتی یک نظام نشانه‌ایه. اینجا باید یه تمایز خیلی مهم رو حفظ کنیم. هر امر شروری الزاماً زشت نیست و هر امر زشتی الزاماً شرور نیست. یه شخصیت ممکن از نظر اخلاقی شرور باشه اما توی تصویر چهره زیبا داشته باشه. شر او ممکنه از طریق رفتار، روایت، جایگاه اجتماعی، پوشش، کنش یا تقابلش با شخصیت‌های خیر فهمیده بشه. پس برای تحلیل یک نگاره نباید فقط به ظاهر شخصیت‌ها نگاه کنیم، بلکه باید بپرسیم شر کجاست؟ توی بدنه، توی رفتاره، توی روایته، یا توی رابطه‌ای که شخص با دیگران و با نظام اجتماعی برقرار میکنه. توی 2 تا ویدیو درباره شر به طور کامل از منظر متفکران غربی و اسلامی صحبت کردم که لینکش رو توی دیسکریپشن براتون میذارم. برمیگردیم به بحثمون. برای پاسخ به این سوالات مفهوم زشتی در تفکرات ایرانی اسلامی مهم میشه. در چارچوب تفکر قرآنی و فلسفی، زشتی فقط یک کیفیت حسی و ظاهری نیست. زشتی میتونه با گناه، ظلم و فقدان کمال و انحراف از مسیر خیر و نظم الهی در ارتباط باشه. از این منظر زشتی نتیجه فقدان نظم، خیر یا کماله. علامه طباطبایی هم بین زشتی و نوعی فقدان ارتباط برقرار میکنه. مثلا ظلم از این جهت زشته که یه حق رو از بین میبره. بنابراین زشتی لزوماً توی خود موجود نیست، بلکه میتونه از نسبت اون با یه چیز دیگه پدیدار بشه، مثل خار و گل. خار به خودی خود لزوماً حامل یک زشتی ذاتی نیست، بلکه در مقایسه با گل و در نسبت با ادراک انسان زشت تلقی میشه.
این نگاه یک نتیجه مهم برای هنر داره. چیزی که توی تصویر زشت میبینیم الزاماً یک ویژگی ذاتی نیست. ممکنه معنایی باشه که فرهنگ، روایت و ادراک انسانها به اون دادن. جالبه که قرآن برای بیان زشتی فقط از یک واژه استفاده نمیکنه. فحشا با اعمال بسیار زشت پیوند داره. فساد به تباهی و به هم خوردن نظم اشاره داره. سوء در تقابل با حسن. قبح با مفهوم زشت شدگان پیوند داره. در نتیجه زشتی یه معنای واحد نداره. گاهی اخلاقی، گاهی اجتماعی، گاهی به نظم هستی مربوط میشه و در بعضی از موارد شکل ظاهری پیدا میکنه. این تفاوت‌ها برای فهم تصویر شر خیلی مهمن، چون به ما یادآوری میکنن که زشت بودن همیشه به معنای بد بودن از نظر ظاهری نیست. اما این پرسش هنوز باقی میمونه. اگر شر در درجه اول یک مفهوم اخلاقی و فلسفی باشه، چطور تبدیل به یه تصویر میشه؟ اینجا نگاه فارابی اهمیت پیدا میکنه. در اندیشه فارابی، زشتی با دور شدن از کمال و سعادت ارتباط داره. شر چیزیه که مانع رسیدن به سعادت میشه. رذیلت که مخالف عقل و فضیلته انسان رو از کمال دور میکنه. اما بخش جالبتر برای تاریخ هنر رابطه بین قوه ناطقه و قوه متخیل است. قوه ناطقه شر و زشتی رو درک میکنه و قوه متخیله میتونه این مفاهیم رو به صورت تصاویر و نماد در بیاره. بنابراین در این خوانش مفاهیمی مثل دیو، اژدها، شیطان میتونن صورتهای تصویری مفاهیمی باشن که اول در حوزه عقل و اندیشه درک میشن، بعد یعنی در خیال چیزی رو که عقل به عنوان شر میشناسه تبدیل میکنن به صورت. و این دقیقاً همون نقطه‌ایه که فلسفه به هنر نزدیک میشه. در اندیشه ابن سینا هم زشتی با فقدان کمال ارتباط پیدا میکنه. اما یه نکته مهمتر وجود داره. اون درباره محاکات و بازنمایی هنری 3 امکان رو مطرح میکنه. زشت نمایی، زیبا نمایی و مطابقت. یعنی تصویر میتونه برای نکوهش و زشت جلوه دادن یک موضوع ساخته بشه. میتونه برای ستایش و زیبا نشون دادن باشه یا صرفاً برای نشون دادن شباهت. اینجا ابن سینا یک مثال روشن داره. نقاش میتونه پادشاه رو زیبا و شیطان رو زشت تصویر کنه، اما اهمیت این مثال فقط توی ظاهر شیطان نیست. اهمیتش اینه که هنر میتونه از زیبایی و زشتی به عنوان ابزارهای ارزش‌گذاری استفاده کنه. پس تصویر فقط نشان دادن نیست، بلکه میتونه داوری کردن هم باشه. اما جالب اینجاست که خود ابن سینا مفهوم قبیح رو توی حوزه پزشکی و بدن هم به معنای تغییر غیر طبیعی اندازه و تناسبی عضو به کار میبره. پس قبح همیشه یک مفهوم اخلاقی نیست، گاهی کاملا زیبایی شناخته یا حتی پزشکی. این تفاوت دوباره ما رو به همون سوال اصلی برمیگردونه. آیا زشتی بصری شر اخلاقی رو نشون میده؟ نه لزوما. در فلسفه سهروردی این رابطه شکل دیگه‌ای پیدا میکنه. اینجا نور اهمیت اساسی داره. هر چیزی از خیر و کمال فاصله میگیره با نوعی نقص و فقدان همراه میشه. سهروردی در عالم صور معلقه از صورتهای تاریکی حرف میزنه که برای گناهکاران هراس‌آور و ناخوشاینده. صورتهای سیاه شبیه عفریت‌ها و شیاطین. اینجا زشتی بصری به نحوی با ظلمت، جهل و شر و فقدان نور پیوند میخوره. حتی در توصیف بعضی از نفوس در روز رستاخیز از صورتهایی مثل شیطان، بوزینه و خوک‌ها صحبت میشه. پس در این دستگاه فکری تصویر زشت میتونه صورت یک وضعیت باطنی باشه. ابن عربی تقریباً جهت نگاه رو عوض میکنه. از نظر ابن عربی اگر حقیقت هستی خیر و زیبایی مطلقه، پس زشتی چه جایگاهی داره؟ در اندیشه ابن عربی زشتی وجود حقیقی و مستقل نداره. این مفهوم میتونه نسبی، عدمی یا ناشی از عدم تناسب با طبع انسان باشه.
اون حتی تاکید میکنه که تمامی عالم از اون جهت که به مبدأ الهی منتسبه میتونه در غایت زیبایی باشه. اما این به این معنی نیست که گناه زیباست، بلکه بین زشتی ظاهری و زشتی حقیقی تمایز میذاره. چیزی ممکنه برای انسان ظاهرا ناخوشایند باشه، اما عارف توی همون چیز وجهی از حکمت و جمال الهی رو ببینه. در نتیجه زشتی بصری دیگه لزوما نشونه شر نیست و این یک تغییر بزرگ توی نگاه ما به تصویر ایجاد میکنه. ملا صدرا این مسئله رو یک گام دیگه جلوتر میبره. در اندیشه اون زشتی با نقص و ادراک ناقص انسان ارتباط داره. قوه خیال میتونه اشیا رو از حدود طبیعیشون جدا کنه و ترکیب‌های تازه بسازه و از همین مسیر صورت‌های قبیح، اشکال باطل و حتی صور شیطانی پدیدار بشن. اینجا زشتی تصویری فقط یک مسئله زیبایی شناختی نیست، به نحوه فعالیت نفس و قوه خیال هم مربوط میشه. یعنی ممکنه چیزی که ما به عنوان صورت زشت میبینیم در یک سطح عمیق‌تر نتیجه نحوه ادراک و بازسازی واقعیت توسط خیال باشه. بنابراین تصویر هیولا فقط تصویر یک موجود بیرونی نیست. میتونه صورتبندی یک مفهوم، یک نقص، یک رذیلت یا حتی یک ادراک ناقص باشه. حالا میتونیم به سوال اول برگردیم. آیا شر همیشه زشته؟ پاسخ اینه که چنین رابطه‌ای ضروری نیست. در سنت ایرانی اسلامی همطور که گفتم زشتی میتونه فقدان کمال، انحراف از خیر، ظلم، جهل، تاریکی، عدم تناسب یا حتی نتیجه محدودیت ادراک انسان باشه و در هنر این مفاهیم میتونن به شکل بدنهای هیولایی، شیاطین، عفریت‌ها، چهره‌های هراس‌آور ظاهر بشن. اما تصویر شر فقط درباره شکل نیست، درباره معناست. شکل زمانی تبدیل به نشانه شر میشه که در یک نظام فرهنگی، روایی و معنایی اینطور خوانده بشه. بنابراین شاید پرسش درست این باشه که چه چیزی باعث شده یک فرهنگ این شکل رو زشت، شرور یا دیگری بدونه. حالا نوبت شماست. وقتی توی یه اثر هنری با موجودی هیولایی یا یه چهره ناخوشایند روبرو میشید، واقعا اون رو زشت میبینید یا فکر میکنید که فرهنگ و روایت به اون معنا دادن؟ ممنونم از همراهیت. خیلی خوشحال میشم که دیدگاه تو رو هم در رابطه با این موضوع بدونم. لطفا نظراتت رو برام کامنت کن.